شهریار مشهد یکی از پروژه‌هایی بود که به یادبود جشن‌های 2500 ساله در مشهد قرار بود اجرا بشه و به خاطر عدم تامین مالیش اجرا نشد. امیر بانیمس هستم، نویسنده و دانش آموخته معماری. امروز میخوام به یکی از پروژه‌های بسیار مهم مشهد بپردازم. جشن‌های 2500 ساله همونطور که بهتون گفتم انعکاسش یک تعداد یاد بود و یک مراسم بسیار بزرگی بود که در سال 1350 برگزار شد. قبل از اینکه به جشن‌های 2500 ساله بپردازم باید یادآوری کنم که اساس شکل‌گیری این جشن‌ها برمیگرده به 1141، زمانی که 6 بهمن 1141 انقلاب سفید به رفراندوم گذاشته شد و یک تعداد مفاد در حقیقت بسیار مترقی بود همون زمان تصویب شد و جوهره انقلاب سفید یا انقلاب شاه و ملت مدرنیزاسیون ایران بود که در این مفاد این انقلاب سفید میشه گفت به حق رأی زنان بود، آموزش رایگان و اجباری بود برای کودکان، اصلاحات اراضی بود، سهام کردن کارگران در سود کارخانه‌ها بود و موارد دیگه ای که اولش با 6 ماده آغاز شد و بعدا در نهایت تبدیل به 19 ماده شد. در سال 1350 بین در حقیقت 20 مهر تا 24/1350 جشن‌های 2500 ساله به خاطر تأسیس شاهنشاهی ایران به دست کوروش بزرگ اجرا شد. منتها این جشن رو از زوایای مختلفی میشه گفت بررسی میکنن. خب مخالفین موافقین خاص خودش هم داره. منتها اون چیزی که برای من از جشن‌های 2500 ساله به خصوص از زاویه معماری بهش نگاه کنیم مهمه، برندسازی ایرانه. جشن‌های 2500 ساله با مدیریت اسدالله علم میشه گفت یکی از بزرگترین جشن‌های دنیاست که در سال 1980 نیز در گینس به عنوان بزرگترین جشن تاریخ بشریت ثبت شد. پیشنهاد این جشن توسط در حقیقت میشه گفت متعلق به شجاع‌الدین شفا است و یک اکیپ اجرایی و مشاوره داشتن که از بین در حقیقت مشاور معماری این جشن‌ها هم آرشیتکت محسن فروغی بود. همونطور که بهتون گفتم این جشن‌ها برای ما یا حداقل برای من از زاویه معماری برندسازی بود. شاه میخواست ایران رو به یک کشوری نشون بده که امنیت داره به سمت مدرنیزاسیون میره، پیشرفت میکنه و باعث جذب سرمایه بشه. و در این جشن‌ها حدوداً 40 تن از سران کشورهای بزرگ دنیا هم در ایران بودن و کل خبرگزاری ها هم تو اون مدت کوتاه بین 20 مهر تا 24 مهر تمام این مراسم را پوشش میدادن و یک جوری همونطور که بهتون گفتم یک نوع برندسازی از اسم ایران بود که کشوری است امن. ما اگر بخوایم به این جشن‌های 2500 ساله بپردازیم و به خصوص انقلاب سفید، من یه بخشی رو در کتاب معماری معاصر ایران که هم فارسیش و هم انگلیسیش در دسترس هست توضیح دادم. اگر علاقه‌مند بودید به این کتاب مراجعه کنید. جشن‌های 2500 ساله در تخت جمشید هست، در مرودشت، همونطور که بهتون گفتم سال 1350 برگزار شد و تبعات بسیار وسیعی داشت. من در آینده مفصل به این خواهم پرداخت. سایت پلان اینم یک معماری خاصی داشت، همونطور که بهتون گفتم من مفصل به این خواهم پرداخت. منتها اون چیزی که اینجا خیلی مهمه این مرکز یا فضای اصلی سران بود که در خود این سایت طراحی کرده بودند و فضاهای مهمی هم که در اینجا شکل گرفته بود یک نوع نگاه به رو آینده بود و تلفیقی از معماری و تزیینات ایرانی و پوشش بسیار وسیع خبری هم داشت و به خصوص از موتیف‌ها و عناصر اشعاری هم اینجا استفاده فراوان شده بود. من میشه انعکاس این جشن‌ها رو هم میتونیم بگیم که در کل شهرهای ایران بود. این میدون ونک تهران بود که مونومان یادواری از با الهام گرفتن از عناصر تخت جمشید و ایران باستان ساختن که تو تمام شهرها میتونم بگم که اینجا این عناصرش رو بود. حتی انعکاس خارجیش هم اگر نگاه کنید، مثلا در همین زمان قرار بود برج ایفل در زمان دور برگزاری این جشن در ایران در برج ایفل رنگش رو با نورپردازی به شکل رنگ پرچم ایران در بیارند و حتی در رستوران این
برج هم قرار بود غذای ایرانی سرو کنند به یاد جشن‌های 2500 ساله ایران که مفصل در همون زمان در روزنامه‌های ایرانی و خارجی هم به موارد مختلفی که در کشورهای مختلف بود پرداخت شده. حتی بعد از اینکه این مراسم تموم شد، این چادر سران و خود این محوطه برای بازدید توریستا و گردشگران ایرانی و خارجی آزاد شد و همه در نهایت اگه علاقه‌مند بودن میتونستن از اینجا بازدید کنن و همینطور که بهتون گفتم یک نوع تبلیغ و برندسازی از اسم ایران بود. همونطور که ما هممون میدونیم شهیاد آریامهر تهران با کار حسین امانت جز در حقیقت نماد جشن‌های 2500 ساله بود که در تهران افتتاح شد. همزمان با اون فکر کردن که شهرداری مشهد فکر کرد که یک برجی هم به یاد همین جشن‌ها همزمان با برج شهیاد آریامهر در مشهد بسازن که این برج در اصل میشه گفت یک برج مخابراتی بود، نه صرفا یک برج یادمانی که مثل شهیاد آریامهر تهران. اون چیزی که این برج رو خیلی مهم نشون میداد اولا آرشیتکت این برج بود که یعقوب دانشدوست بود، دانش آموخته معماری دانشگاه تهران بود. 1317 متولد شد و زاده تبریز بود ولی او اکثریت تو مشهد زندگی میکرد و سال 1400 هم فوت کردن. عمده کارهایی که دانشدوست انجام داد، من اولا دانشدوست رو سال 1371 شناختم، داشتم میرفتم میراث فرهنگی برای دیدن کتاب‌های معماری که متصدی همون مرکز به من گفت که یک کتاب خیلی خوبی هست اگر علاقه‌مندید اینو بخرید، مثلا کتاب بسیار عالی معماریه. من نگاه کردم دیدم نوشته تبس شهری که بود و اسم یعقوب دانشدوست هم رو جلدش بود. عمدتاً تجسمم از آرشیتکت دانشدوست این بود که بیشتر تو بافتای سنتی کار کردن و مباحث تحقیقاتی ایشون هم عمدتاً تو حیطه خراسان و معماری اسلامی، ولی نمیدونستم که واقعا یه آرشیتکت بسیار مهمی هستن و مونومان‌های بسیار زیبایی هم در مشهد طراحی کردن. از جمله مونومان‌هایی که در مشهد طراحی کردن ما میتونیم به فلکه پارک در مشهد اشاره کنیم که 1300 در دهه 50 این ساخته شد و اسم این مونومان هم بود پرواز به سوی به نور و یکی از یادوارهایی بود که اون موقع دانشجو انجام دادن. اگر بخوایم شهیاد مشهد را با شهیاد تهران مقایسه کنیم به چند مورد باید خیلی دقت اساسی کنیم. اولا شهیاد آریامهر تهران یک مونومانه، یک یادواره است ولی تفاوتی که با شهیاد مشهد داره، شهیاد مشهد یک برج مخابرات بود و در نتیجه اون چیزی که ما در شهیاد مشهد بیشتر قابل دیدنه چون اساسش یک برج مخابراتی بود، تکنولوژی و نگاه کردن به آینده رو ما بیشتر از این میبینیم تا در یک مونومانی مثل شهیاد آریامهر تهران که بیشتر به گذشته ایران و شکوه ایران رو میخواد نشون بده و در حقیقت یک نوع انعکاس جشن‌های 2500 سال است. ولی در برج شهیاد مشهد این اتفاق نمیفته و بیشتر همونطور که بهتون گفتم ما یک بحث نور و بحث نگاه به آینده رو داریم. اگر بخوایم برج شهیاد مشهد رو مقایسه کنیم باید اون رو با برج مخابرات شهرستان پهلوی مقایسه کنیم. این برج مخابرات شهرستان پهلوی بود که مفصل من بهش خواهم پرداخت در ویدیوهای آینده. اونجا هم یک برج مخابراتی داشت و شهرستان پهلوی همونطور که در ویدیوهای قبلی هم من توضیح دادم و مفصل هم آینده بهش خواهم پرداخت یک نوع شهرسازی رو به آینده بود و یکی از مونومان‌های این مجموعه برج مخابراتش بود که در نهایت میشه گفت ایده و انعکاس همین برج شد برج میلاد تهران بعد از انقلاب. ولی همون زمان در شهیاد پهلوی این موضوع دیده شده بود که در نهایت گفتم همونطور که بهتون گفتم انعکاس معماری شهیاد مشهد هم گونه‌ای نگاه به همین برج مخابراتی بود که در شهرستان پهلوی قرار بود ساخته بشه. منتها شهرستان مشهد خیلی خیلی جلوتر بود از برج مخابرات شهرستان پهلوی. یه مباحثی من در این کلیتش این برج رو توضیح بدم. ارتفاعش 110 متر بود، اون میله مخابراتش 10 متر بود،
و پایینش اون بدنه اصلی همونطور که بهتون گفتم 100 متر. دو طبقه رستوران بود که در آخرین بخش برج قرار داشت که این 2 طبقه رستوران طوری طراحی شده بود که هر 15 دقیقه یک بار به دور خودش میچرخید. یک بدنه اصلی که عمدتاً تکنولوژی بود که بتونه این ارتفاع برج رو نگه داره و پایه برج که 6 طبقه بود و از جمله فضاهای مثل رستوران، نمایشگاه و موزه رو در این پایه طراحی کرده بودند. مساحت زیربنای بزرگترین سطحش 370 متر مربع بود و در نهایت وسط این برج 2 آسانسور با یک پله این پایین رو به رستوران بالایی وصل می‌کرد. این تصاویر که نشونتون دادم این تصاویر اورجینالی است که از ماکت طرح گرفته شده، چون من بعدا این تصاویر رو کمی بازسازی هم کردم که این تصاویر است که نشون میده چگونه این عناصر رو طراحی کردن. این تصویر سمت چپ در حقیقت تصویر اصلی است که من اون رو بازسازی کردم. تا حدودی باید یه همچون فرمی داشته باشه که یک ستون‌ها یا یک تیغه‌های بسیار قوی اون فضای اصلی رو نگه داشته و یه جورایی نگاه به برج‌های مخابراتی جهانه. اینم بازسازی شده از همین برج. اطلاعات متاسفانه خیلی کمی داریم، ولی خب بیشتر حالا این احتمالاً این پایه برج کمی متفاوت از تصاویری که از ماکت برج داریم، ولی عمدتاً یه همچون پرسپکتیوی باید این برج داشته باشه که بتونه در حقیقت یک عناصر مختلفی رو اجرا کنه. همونطور که بهتون گفتم به خاطر عدم تامین مالیش شهرداری مشهد تصمیم گرفت که به جای این برج یک مونومان دیگه‌ای بسازه که همون مونومان رو هم یعقوب دانشدوست طراحی کرد و قرار شد به جای یک برج 110 متری مخابراتی یک برج 35 متری بسازن با 12 تا مجسمه که قرار بود این مجسمه مشاهیر هم در کنار این مونومان قرار بگیره. بخش از ایده اصلی شکلی این مونومان عنوانش رو گذاشته بودن همیشه به سوی او و یک گونه‌ای ترکیب بود و ترکیبی از پیکره زن مرد بود با نگوش اشعاری که توش استفاده کرده بودند و این در نهایت این یادواره یا یادمان جشن‌های 2500 ساله که به صورت خیلی کوچکتری شد در ایستگاه راهن مشهد ساخته شد و مونومانش اونجا قرار گرفت و خوشبختانه هنوزم این یادواره و مونومان جشن‌های 2500 ساله، البته نه به اسم جشن‌های 2500 ساله ولی به اسم یک مونومانی به همیشه به سوی او در ایستگاه مشهد هست با کار یعقوب دانشدوست. این یک کلیتی بود در مورد برج مخابراتی مشهد که به عنوان در حقیقت شهیاد پهلوی یا شهیاد مشهد قرار بود اون موقع ساخته شه. متاسفانه به خاطر همونطوری که بهتون گفتم عدم تامین مالی این اجرا نشد. اطلاعات بسیار کمی هم در مورد این داشتید. من نتونستم دسترسی پیدا کنم به پلان‌های این طرف، ولی چند تا تصویر فقط از ماکت این مجموعه بود که بر اساس اونها هم سعی کردم یه بازسازی انجام بدم و اون رو در اختیار شما قرار بدم. به هر حال اینا بخشی از هویت ماست، هرچی ما بتونیم این عناصر رو در حقیقت شفاف سازی کنیم و اطلاعاتش رو در اختیار همه قرار بدیم، یک نوع نگاه دوباری است به دهه 50 و بتونیم شاید در حقیقت این انعکاس این نوع پروژه ها رو در پروژه ساخته شده که من بعدا تو این مبحث خواهم پرداخت بهش بپردازیم. ممنون از اینکه تماشا کردید، نگاه کردید. مرسی. هر نظری، حدیثی، روایتی هست خیلی خوشحال میشم با من در میون بذارید، به خصوص در حیطه معماری، به خصوص نظریاتی که میخواید مثلا در مباحثی که من در آینده بیشتر بهش بپردازم یا مباحثی که فکر میکنید که مفیدتر هستن اونا رو من اولویت قرار بدم. به هر حال با من در میون بذارید، چه به صورت نوشتن کامنت در زیر این ویدیو و یا ایمیلی که در اول این کانال یوتیوب هم قرار داره. مرسی. میبینمتون در ویدیوهای بعدی. بدرود.